بتوانم گریزم. نه، کلا لا وزر الى ربک یومئذ المستقر. آن روز دیگر جای گریز نیست. یقول الانسان این المفر. کلا لا وزر. نه، جای گریز نیست. نه ثروتمندها، نه پادشاهها، نه ملا و ایشانها، نه متکبران نمیتوانند از قبضه قدرت خدا گریزند. نمیتوانند. نه وزر. یقول الانسان این المفر. یقول الانسان الکافر. انسان کافر آن روز دهشت میگفتند جای گریز کجاست؟ از کجا پنهان شویم؟ که گوید خدای عالم الغیب توی واقف باشی ها به شکرای بروی من چه ها کرد آدمی زاد دستی ابن آدم داد فریاد. خدایا تو میدانی که در مالی من اینها خونریزی کردن، اینها زنا کردن، فاحشه خانه کشادن، طرف خانه کشادن، فساد و فتنه ها و فسق و عصیان. فساد و فتنه ها و فسق و عصیان گناه کردن تا دادن جان. گرم بارم من از عصیان ایشان. خدایا دیگر من باری وزنین اینها رو برداشته نمیتونم. آن روز زمین عزیزان من از باری جسدی ما لله الواحد القهار. امروز حاکم، امروز حکومت دار، امروز فرمان بردار، امروز حاکم حسودیه فقط الله است. خدای یکتای غالب و توانا که همه موجودات نابود کرد فقط اوست. لله الواحد القهار. روز راکی این آفتاب تابان و این آفتاب روشن سوزان تیره می گردن، تاریک و اذا النجوم انکدرت و بیاد آر. هنگامی را که این ستارگان نور خود از دست می دهند و در این فضای کلام، در این فضای بیکنار عالم پاره پاره شده به زمین می افتد. حضرت رسول اکرم صلی الله علیه و سلم میگوید یکور الله الشمس والقمر والنجوم. نزدیک قیامت پروردگار این آفتاب روشنه، این آفتاب سوزانه با همه حرارت و روشناییش خاموش میگرداند، مانند لطه‌ای که میپیچانند باید به قدرت خود میپیچاند در آتش جهنم میپرتاید. در بعض روایات در بحر میپرتاید، در آکیان. و این ستاره ها هم و این ماهتاب هم به نور گردانیده شدن و بحر انداخته می شود. شاید او بحر آتش دوزخ باشد، نه این بحر دنیا. و اذا الجبال سیرت. و یاد آر هنگامی را که این کوه‌ها روانه گردانیده می شوند و این کوه‌ها به جنبش می درآیند، به حرکت می درآیند و از جنبش زیاد پاره پاره می شوند و آخر آرد می شوند. عزیزان من، این آفتابی که می بینیم روز ما را روشن می کند و
گرم می‌سازد و سبب تأمین حیات در روی زمین است. نزدیک قیامت این آفتاب با همه حرارتش از بین می‌رود. این شما به چشم ببینید. وعن أبي بن كعب رضي الله تعالى عنه قال: 6 آيات قبل يوم القيامة. حضرت ابی بن کعب میگوید پیش از آن که قیامت برپا شود، پیش از آن که حضرت اسرافیل سور با فرمان پروردگار خود نماند، 6 واقعه بدهد. بينما الناس في أسواقهم ومعاشهم وزروعهم إذ ذهب ضوء الشمس واسودت وبدت النجوم. کدام سحری از سحریهای جمعه عزیزان من قیامت در روز جمعه می شود. در رسول اکرم گفتند و فیه تقوم الساعه، و در روز جمعه قیامت برپا می شود. و ما من ملک مقرب ولا سماء ولا ارض ولا ریاح ولا جبال الا هن یشفقن من یوم الجمعه. در سحریای جمعه حتی ملائکه های مقرب درگاه خدا، حتی اینکه آسمان ها و بحرها و کوها از چی میترسم؟ برای چی این کائنات بزرگ با این سلامت و سختیش میلرزد؟ میترسد از چی؟ از برپا شدن قیامت. الله. بعضی‌ها در بازار بودن، در بازار کاروان تجارت اوج میگرفت. بعضی‌ها در صحرا پخته میچیندند، بعضی‌ها در مکتب درس میدادند، بعضی‌ها وزیرها باشند به کارخانه ها و به اداره های خود سواری مرسدس و ماشینه های سبکرو میرفتند. این حقیقت است. بعضی‌ها با یکدیگر صحبت داشتند، بعضی‌ها در وقت غذاخوریشان بود. این حیات اربوز است در روی زمین. ناگهان آفتاب خیره می شود، آفتاب تیره می شود، تاریک می شود. ستارگان در روز نمایان می شود. و تحیر الناس و دهشوا. آدم ها را دهشت فرا می گیرد. آدم ها حیران می شوند که خدایا چی گپ باشد. آمون منکران قیام، منکران قیامت و خدا هم و به خدا می آرند. شبی گذشته بود یا شبی پیشترش از اورانیوس وقتی که تماشا میکردن زلزله یپان عرب حالتی جنبیدن زمین نشان داد. چشم ریخته رفته بودن. وقتی که زمین لرزید ایستاده بود، خانه ها چپش میزند، بیچاره آدم ها را نشان داد. مادر و دخترها با یکدیگر در یک جا جمع شده یکدیگر را آغوش کرده گریه میکردند. دیگر جای گریختن نبود. اینا میگریزند. این زمین جنبی 6 ولی ریختر بود، اما زمین جنبی که در آن روز می شود شاید 600 بل باشد، شاید 6000 بل باشد. اگر شما منظره دیده باشید این آدم چند آدم ها رو واهمه زیر میکنند، دهشت فرا میگیرند. خدایا چی گفت باشد. فبينما هم كذلك اذا تناثرت النجوم وتساقطت. در همین حالت دهشت و واهمگی تاریکی بود که یک بار از فضا ستاره ها کنده شده افتیده
آمدن بگیرند. ستاره هایی که شاید میلیون ها برابر زمین ما کلان است، پاره پاره شده بالای زمین دفنیدن میگیرند. شما تصور کنید بالای سر شما سنگپاره های کلان آمدن گیرند، چی واهمه بالای شما میگیرند، چی دهشت شما رو فرا میگیرند. ماننده که من در تلویزیون دیدم وقتی که سمالیات در نیویورک تیر زد، سمالیات دویم زد، پوش از نیویورک دور بود در یک مکتب، در بالای کرسی با همراه طلبه ها نشسته بود، خبر آوردن را گوش کرد. اگر شما تصور کنید که بالای خودش رو می آمد، اگر الان بالای باد سر میزد چی؟ الان بالای ما دی حادثه بیاد چی؟ چگونه واهمه تلفن دیگر کسی رو نگاه نمی‌کنه. قرآن میگوید اذا السماء فطرت و اذا الكواكب انتثرت. یا الله، آسمان شکافته می شود، ستاره ها پاره پاره می شود، می افتند. شاید در فضای کلان عالم پاره های بالای زمین ما که مانند تخم است، شاید مانند چارمغز است، نسبت به اونها افتیدن میکنند. فبینهم كذلك اذ وقعت الجبال على الارض. یا الله، حالت این دهشت، حالتی که ستاره ها پاره شده ایستاده بودند، انسان ها زیر پاره های آتش ستاره بودند. این کفایه نبود که ناگهان کوه ها را میبینیم و لرزه میدارد، از سر به تکان سخت پاره میشود، میکفد، جر شده آمدن میگیرند. و اذا الجبال سیرت، خدا میگه این کوه ها را من مانند خاک روان میکنم. مانند که شما سنگ میبینه در جای آب کنی آورده ضربه میزدن، مایده شده بالای ترانسپورتی ها رفتن میگیرن، اون طرف آر شده میبرن. پروردگار میگه از جنبش سخت این کوه های سنگین من آرد میکنم. و اذا الجبال سیرت. ببینه خدا چی میگه، سوره طه تفصیلی زیادتر دارد. قرآن چی میگه؟ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. ويسألونك عن الجبال فقل ينصفها ربي نصفا فيذرها قاعا صفصفا لا ترى فيها عوجا ولا أمتا. پیغمبر از تو میپرسند که در روز قیامت این کوهها کجا میروند؟ به اینها بگو، به این منکران قدرت بگو خدای من این کوهها را مانند خاک میده کردگی میبیزاند و در روی زمین اونها را چنان پهن میکند، چنان هموار میشود زمین که حتی یکان پستی یکان چپری دیگر باقی نمیموند. الله، القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش. خدا میگه آن روز که شما از دهشت قیامت مانند ملخ‌های به یکدیگر برخورنده میدوید، این سوان طرف خود میزنید. آن روز من کوه‌ها را مانندی کشت غازیده شده در هوا پراکنده میکنم، نابود میکنم. این سخن خدا هست، این سخن الله هست، این سخن پروردگار است که این کوه‌ها را آفرید و این کائنات با این بزرگیش آفرید. الله. فاذا الجبال سيرت، هنگامی که این کوه‌ها مانند خاک روان،
مانند ریگ روان، مانند پشم غازیده روانه می شوند، رفته رفته در هوا نابود می شوند. چه دهشت است کسانی که آن روز در این واقعه اگر باشند. عزیزان من، شما تصور کنید چه دهشت بالای اونها است. اما میدانند کجا گریزند، میتوانند گریزند. نه، کلا لا وزر الى ربک یومئذ المستقر. آن روز دیگر جای گریز نیست. يقول الإنسان أين المفر كلا لا وزر. نه جای گریز نیست. نه ثروتمندها، نه پادشاهها، نه ملا و ایشانها، نه متکبران نمیتوانند از حمله قدرت خدا گریزند. لا وزر. يقول الإنسان أين المفر. يقول الانسان الكافر. انسان کافر آن روز دهشت میگفت است جای گریز کجاست، در کجا پنهان شویم. از بمب‌های امریکا صدام نتوانست در تحتانهاش کجا شود، خلاص شود، مگر از بمب‌های پروردگار میتوانند اینها خلاص شود. یا الله. بالای زمین دم میگیرند، سنگهای مانند کوه جمع شده آمدن میگیرند. خدایا چه روزی دهشتناک است. و اذا الجبال سیرت و اذا الوحوش حشرت و اذا البحار سجرت ففزع الناس ففزع الإنس إلى الجن والجن إلى الإنس واختلت الدواب والوحوش والطيور فماج بعضهم إلى بعض. انسانها خود در بین جنها میزنند. آن روز جنها در چشم نمایان میشوند. جنها خود در بین انسانها میزنند. حیوانها با یکدیگر میدوند. پرنده‌ها و چرنده‌ها با یکدیگر بر میخورند که انهم جراد منتشر. در این وقت جنها میگویند به انسانها نحن نأتیکم بالخبر. شما باشید، ما خبر شدید بیاریم چی گپ است، برای چی حادثه شد ایستاده است. وانطلقوا الى البحار فاذا هي نار تتأجج. وقتی که جنها به سوی بحرها میروند شاید یگان خبری از آسمان بفهمند. از گفتگوی ملائکه ها شاید یگان خبری نو تازه فهمند که چی گپ باشد. وقتی که به سوی بحرها و آکیانها میروند میبینن آکیان آتلانتیک و هند و آرام، یخبسته شمالی و همه دریاها و بحرها علنگه زده آتش شده ایستاده است. همان خدایی که از زیر بحر ولکن میبرارد چگونه بالای بحر ولکن لخچه علا به سرخ میرود. تمام بحر و آکیانها روز قیامت پیش از برپا شدن قیامت مبدل به آتش میشوند. و اذا البحار سجرت. و یاد آر هنگامی را که این آبها و بحرها و آکیانها آتش داده می شود. خدا گفت صدا بحرها، آکیانها، دریاها همه آتش می گردند.
فبينما هم كذلك إذ صدعت الأرض صدعة واحدة. در این دهشت واهمه بود، همه بحرها آتش شده آمدن میگیرن به سوی خشکی ها. در این حالت دهشت ناگهان زمین جنبی سختی می شود که زمین پاره پاره می شود. و صدعت الارض صدعة واحده، زمین جنبی 6000 بله نه 6 بل. زمین پاره می شود تمام تا پایان، دو گولک می شود، پاره می شود، می ریزد در فضا. زمین ما معلق است. قرآن چی میگوید؟ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. یا ایها الناس اتقوا ربکم ان زلزلة الساعة شيء عظيم يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما رضعت وتضع ذات كل حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شدید. خدا میگه ای بندگان من، ای انسان ها، ای متکبران، ای کسانی که مسجد ها رو بند نکنید، از خدای خود ترسید. اتقوا ربکم، زیرا که در پیش روی شما در روز شما زمین جنبی سخت انتظار است. آن زمین جنبی روز زمین شما را پاره میکند، روز دلهای شما را میکفاند، جگرهای شما را پاره میکند. ان زلزلة الساعة شیء عظیم، زمین جنبی روز قیامت زمین جنبی سخت است. نه زمین جنبی خیتای، نه زمین جنبی یپانیا. 6000 بل است، شاید 600,000 بل است که این زمین خاک می شود. یوم ترونها تذهل كل مرضعة عما ارضعت، وقتی که شما میبینید اون روزی سخته، آن زمین جنبی دهشتناک که چنان سخت و دهشتناک است که حتی مادر از بحر طفل خود میگذرد. حتی زمین مادرهای حامله دار بچه های خود میپرتاید. مادر طفلکی که پیستان در دهان او داشت و جانش جان او برابر بود، او را میپرتاد، او را به یادش نمیآرد. یوم ترونها تذهل كل مرضعة عما ارضعت وتضع كل ذات حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شدید. تمام مردمان همه مستن، مدهوشن، نه مدهوش شراب، نه مست خمر و شراب، بلکه دهشت آن روز، بلکه عذاب سخت آن روز همه را مدهوش ساخت، همه را بی خود ساخت. و ما هم بسکارى ولكن عذاب الله شدید. الله
پاره پاره می شود. در این حالت دهشتناک، در این حالت شمال میوزد. فبینما هم كذلك اذا اتتهم ریح فاماتهم عن آخره. در این تلاطم کی مرد، در زیر سنگ ها کی نابود شد، در کفیدگی های زمین کی فرو رفت. چند قدره که زنده مانده باشد، ناگهان یک شمال، یک باد میوزد که این باد مرگ است. دیگر کسی که زنده مانده باشد او هم میمیرد. حضرت ابی بن کعب سخن بیان کردند تا اینجا و گفتند و ذلک قول الله تبارک و تعالی و اذا الوحوش حشرت و اذا البحار سجرت. الله. و اذا الجبال سيرت و اذا العشار عطلت. آن روز اشترهای 10 ماه حامله که برای عربها محبوب ترین مال بود، ثروت بود، قرآن که به لغت عرب آمده است، بنابر همون اشترهای دوست می داشتگی اونها را گفت. و آن اشترهایی که 10 ماه حامله هستند نزدیکی زایدنشان هست، چگونه صاحبانشان اونها را دوست می داشتند، از دهشت آن روز حتی اشترهاشان دیگر یاد نمی‌کنند. اگر این روز آن حادثه شود، این ثروتمندهای ما دیگر دلاراشان یاد نمی‌کنند، این بانکیرهای ما دیگر بانکهاشان یاد نمی‌کنند، این کارخانه دارها دیگر کارخانه‌هاشان یاد نمی‌کنند. همه فراموش، همه به حال خود سرگردان. و اذا العشار عطلت و اذا الوحوش حشرت و اذا البحار سجرت و اذا النفوس زوجت. روز پروردگار میگوید هر انسان من با همراه دوستش، با همراه مخلصش یک جایی میگرداند. رسول اکرم تفسیر این آیه مبارکه میگوید یقرن كل رجل مع القوم الذي كانوا يعملون كعمله. آن روز هر یک شخص با همراهی کسانی که در دنیا با او رفت آمد داشت و کاری اونها را انجام میداد یک جای حشر می‌شد. آن روز مومن ها همراه مومن هاست، نمازگزاران همراه نمازگزاران است، روزخورها همراه روزخورهاست، بی نمازها همراه بی نمازهاست، عرقخورها همراه عرق نوشاست. وامتاز اليوم ایها المجرمون. عمر رضی الله تعالی عنه آیت می‌خواندند، حضرت میگفتند یقرن الرجل الفاجر مع الفاجر و یقرن الرجل الصالح مع الصالح. بندگان نیک خدا همراه بندگان خاص خدا هم و بندگان فاجر و فاسق و گناهگار همراه فاسقان و فاجران هم. روز یک جایی و اذا النفوس زوجت. کودکانی که زنده به زنده در گور کرده شده بودند و دخترکانی که از دست پدر و مادرانی جاهل خود زنده به زنده زیر خاک شده بودند، آن روز پروردگار از اونها میپرسد این واقعا در روز قیامت وقوع می‌آید. وقتی که زمین پاره شد،
وقتی که همه انسان ها نابود شدند و در روی زمین یگان جانداری زنده باقی نموند، پروردگار به حضرت عزرائیل که ملک الموت است ندا کرده میگوید یا ملک الموت من بقی من خلقی، ای ملائکه قابض ارواح بگو از بندگان من، از مخلوقات من کی زنده موند؟ خدا خودش میداند کی زنده موند. حضرت عزرائیل میگوید ملک الموت خدایا از بندگان تو جبرائیل زنده موند، میکائیل زنده موند، اسرافیل زنده موند و من بندی ضعیف و ناتوان عزرائیل. پروردگار میگوید ملک الموت اقبض روح جبريل، رو روح جبرائیل بندی ملک مقرب من روحش قبض کن. حضرت عزرائیل میرود که جبرائیل امین در مقام عبادت سر در سجده مونده به پروردگار خود مناجات دارد، میگوید جبرائیل امین حالا خبرداری همه موجودات از بین رفت، اکنون قرب قیامت شد، امر پروردگار است برای قبض روح من آمدم. حضرت جبرائیل سر از سجده میبردارد، پروردگار خود مناجات میکنه میگوید اللهم امین علی سکرات الموت، خدایا برای این بندی ناتوان خلقی جان کندن آسان گردان. جبرائیل همین که 600 قنات دارد و هر قناتی او قوت داشت که کره زمین چپه میکرد، با وجود این در پیشگاه قدرت پروردگار خوانند پشه نمیتواند چی کاری کنه. حضرت عزرائیل برادر خود جبرائیل در آغوش میگیرد و با یک جقیشی بدن روح از بدن او میبرارد و نزد حضرت اسرافیل میرود و نزد میکائیل میرود، هر سه اونها را هم روحاشان خط میکنند. پروردگار میگه یا ملک الموت من بقی من خلقی، باقی موند. عزرائیل میگه خدایا عبدک الذلیل الضعیف بین یدیک ملک الموت، خدایا فقط من بنده ناتوان عاجز من موندم، دیگر هیچ موجودی زنده نیست. پروردگار میگه که یا ملک الموت مت، ای ملک الموت تو هم وفات کن، تو هم از بین رفت. در که حکم ازلی من است که کل شیء هالک الا وجهه له الحکم و الیه ترجعون. ابن جوزی در کتاب بستان الواعظینش میگوید وقتی که حضرت عزرائیل برای قبض روح خود مشغول می شود، آره جان شیرین است، در وقت کشیدن روح از بدن خود یک فریادی جانگداز میکند که اگر یگان موجود زنده در آن عالم میبود از دهشت فریاد او تلخ کف میشد و میبود. یا الله، هیچ موجود زنده نمیموند. نه در روی زمین و این کره بخار یکسان شده، نه در کائنات هیچ موجود زنده نمیموند. در که قرآن میگوید اعوذ بالله من الشیطان كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. همه موجوداتی که در این عالم هستند نابود میشوند و فقط خدای بزرگوار زنده میموند، پایدار میموند، باقی میموند. پروردگار به ذات خود
تجلی میکند به سوی تمام موجودات. میبیند زمین با کرگیش نیست، ستارگان با این بزرگیشان نیستند و این فضایی که میلیاردها ستاره و کهکشان داشت نیست، خالی است. زمین از جنبنده هاش خالی است. سمندرهای فانتام و سوزو، کشتی های حربی امریکا و روسیه نیست. اما پروردگار بچه می‌گوید به دنیا با خطاب می‌کند: یا دنیا این انهارک، یا دنیا این جبالک، یا دنیا این قصورک، یا دنیا این الملوک و ابناء الملوک، این الجبابرة و ابناء الجبابرة، این الذين عاشوا في خيري واكلوا رزقي وعبدوا غيري. ای دنیا، کوهات کجا شد؟ قله بلندترین دنیا هیمالای بود، کجا شد؟ قله پامیر کجا شد؟ بحرها و آکیانها کجا شد؟ دریاها کجا شد؟ شهرهای آباد و زیبا کجا شد؟ خانه های 300 قبطه و 100 قبطه کجا شد؟ کشتی های کیهانی در فضا برآوردی، این بندگان من کجا شد؟ کجا شد؟ این الملوک، پادشاه ها کجا شدن؟ شداد کجا شد؟ فرعون کجا شد؟ ستالین و لنین کجا شد؟ بچه هاشان کجا شد؟ مرسدس سوارها کجا شدن؟ پادشاه های متکبر و مغرور کجا شد؟ این الجبابرة کجا شدن؟ کجا شدن آن به سعادتایی که در این دنیا رزقی من خوردن، با تأمین شرایط زندگی من مهیا کردگی عمر گذرانیدن، اما غیری من پرستش کردن، شیطان از قفاش رفتن. کجا شدن؟ کجا شدن؟ رزقی من خوردن، در بالای زمینی من دادگی گشت گذار کردن، هوای مساعدی من دادگی رو نفس کشیدن، اما پرستشی غیری من کردن، و حکم من نرفتن، و قرآن من عمل نکردن، از پای دشمنای من رفتن. کجا شدن؟ کی جواب میتیان؟ آن روز کی جواب میتیان؟ فلا یجیبه احد، هیچ کسی نیست که آن روز جواب گرداند. نه پریس کانفرنسی است که پرزیدنت ها برایم پریس کانفرنسی جواب گرداند، نه تلفن های گوشی است که به دست سوال و جواب پروردگارم سوالش جواب گرداند، زیرا که همه بخواب یکسان شد. سرکشانه که همه کردند و دعوای منی، سرکشانه که همه کردند و دعوای منی، دیدمش در موج خاموشم که مشتی خاک شد. در این وقت ذاتی اقدسی خودش، ذاتی به عیب و پاک خودش پروردگار با خودش جواب میدهد. و این سوال خودش باز خودش جواب میگرداند. سوال چی بود؟ سوال چی بود عزیزان من؟ لمن الملك اليوم؟ لله الواحد القهار. امروز پادشاه حقیقی کیست؟ امروز فرمان روا کیست؟ امروز حکومت در دست کیست؟ لله
الله الواحد القهار. امروز حاکم، امروز حکومت دار، امروز فرمان بردار، امروز حاکم سعودیه فقط الله است. خدای یکتای غالب و توانا که همه موجودات نابود کرد، فقط